بین پیامک‌هایی که شما فرستادیم به 3704 کلی پیامک داریم که گفتن از آقای دکتر بپرسین تعبیر این خواب چیه، تعبیر اون خواب چیه. نه آقای دکتر اینجا نیستن که تعبیر خواب بکنن و اصلا حرفشون هم این نیستش. همونطور هم که گفتن در هر شخصی به نسبت آنچه که اون فرد میاندیشه، زندگیش، سابقش، خوابی که میبینه معانی مختلفی داره. بس خواهش می‌کنم درباره این موضوع خاص برای ما پیامک نفرستین. آقای دکتر خیلی هم اینو سوال کردن که چرا در خواب حرف میزنیم؟ آیا این ربطی به خواب دیدن داره یا نه؟ ببینید این حرف زدن اگر به میزان زیادی باشه میره جزو اختلالات خواب. اصولاً وقتی که ما به خواب میریم سیستم های ترمیمی بدن بیدار میشن، یعنی یک سری ارگان های دیگری وظیفه هاشون شروع میشه که باید کارهایی رو که ما در زمان بیداری میکنیم دیگه اونها نباید وجود داشته باشه. وقتی کارهایی که زمان بیداری میکنیم در خواب وجود داره، این یعنی اینکه یک اغتشاشی به وجود اومده و یک ناهماهنگی به وجود اومده. این اونه که مثلا الان که شما داری برنامه رو اجرا میکنی در استودیو و ما هستیم، مثلا نظافتچی هم بیاد شروع کنه جارو زدن، خب این مشخصه یک بی‌نظمی یک جا اتفاق افتاده. اینها میاد در مرحله اختلالات خواب بررسی میشه. ما در خواب نباید صحبت کنیم، نباید راه بریم، نباید غذا بخوریم. خیلی از اشخاص بلند میشن در خواب میرن و غذا میخورن و بعد میان میخوابن و اصلا متوجه نمیشن. یه سریالی هم ماه رمضان نشون میداد تلویزیون، یه آقایی بودش که میرفت دزدی میکرد از خونه توی خواب خودشو به خواب زده بودم. نه من اسم سریال یادم نمیاد، ولی مثلا خونه و زندگی هم یعنی منطقاً این کار ممکنه پیش بیاد. بله منطقاً این کار ممکنه پیش بیاد که شخص تو خونه‌شون رو از دست داده بودن، اومدن تو خونه همسایه زندگی می‌کردن. این شبا بلند میشد میرفت از خونه همسایه، از این اتاق سر رو می‌دزدید و میومد توی اون میز فوتبال دستی اون خونه قایم می‌کرد بدون اینکه بدونه. این اختلال خواب وجود داره، یعنی اشخاص در خواب کارهایی رو میکنن که نسبت بهش آگاه نیستن. من فقط همین رو بگم که اگر این تکرار میشه این جزو اختلالات خوابه و احتیاج داره که اشخاص به متخصص مراجعه کنن. متخصص یعنی متخصص، روانپزشک، روانشناس، متخصص مغز و اعصاب، متخصص خواب. ما الحمدلله در زمینه روانشناسی داریم رشد کمی زیادی رو میکنیم که این انشاءالله به رشد کیفی هم بیانجامه. یکی از اینها تخصصی تر شدن موضوعاته، یعنی ما الان کلینیک خواب هم داریم. اشخاص میتونن درس چند بار خواب میخونین؟ نه کلینیک خواب داریم، یعنی اشخاصی هستن که روان شناس هست، روان پزشک هست، متخصصین مربوطه هستن و میتونید وقتی اونجا میرین تشخیص میدن که شما پیش کدوم یکی از این شاخه‌ها باید برید. خورخور هم جزوش میشه. بله کلینیک خواب به خورخور هم میپردازه. بسیار خب. یکی از چیزایی که پرسیدن دوستان گفتن که شما فرمودین که خواب رو جدی بگیریم. این هم درست، باید جدی بگیریم. آیا خواب شب، خوابی که در شب میبینیم جدی‌تر از خوابی که در روز میبینیم؟ این باوری بود که من خودم هم داشتم تا قبل از اینکه به اصطلاح اینو در یک که به اصطلاح واحد تعبیر رؤیا من برداشته بودم در دانشگاهی که درس میخوندم خارج از ایران و این رو مطرح کردم که مثلا خوابهای نزدیک صبح، مثلا چون این باور فرهنگی ماست که خوابهایی که نزدیک صبح، نزدیک سحره، اونها مثلا خواب صادقه است، ما بقیه خوابا رو جدی نگیریم، که متوجه شدم که خواب در هر مقطعی، شما حتی اگر که در طول روز یک خواب بعد از ظهر داشته باشی، برخی از اشخاصی که اینجا تو صدا و سیما کار میکنن اصلا شب کارن، اینها روز ممکنه و روزها ممکنه بخوابن. نه، ارزش این خواب ها متفاوت نیست. اما من گفتم اگر که ما اون در نظر بگیریم که یک مرواریدی در کف یک دریاچه‌ای وجود داره و شما میخوای شیرجه بزنی و بری اون مروارید رو از کف آب در بیاری، باید نفست یاری بکنه که شما تا اون ته عمق بری. زمانی که ما میخوابیم و نوعی که میخوابیم، چقدر خسته ایم، چقدر خسته نیستیم، چه ساعتی میخوابیم، در اصل به ما کمک میکنه که بتونیم به عمق بیشتری از خوابمون برسیم. و اشخاص میتونن تربیت کنن خودشون. یکی از مقولاتی که امروز روز خیلی
در روانشناسی مطرحه و جزو تحقیقات مثلا قرن 21 محسوب میشه. یعنی اولین کسانی که روی این زمینه کار کردن اواخر قرن 20 1996 97 توی دانشگاه استنفورد این کارها شده که بهش میگن لوسید دریمینگ یا خواب، من ترجمهش کردم خواب آگاهی، و یا حتی در برخی از مکاتب این رو به عنوان یوگای خواب می آموزند. این است که شخص میتونه آگاهی خودش رو در خواب در اختیار بگیره و رؤیابین بشه. یعنی وقتی که خواب میبینه بدونه که داره خواب میبینه، بدونه که خوابه، و بعد این مهارت میخواد. اولش آدم ذوق زده میشه، میدونه داره خوابه، بعد شروع میکنه به شیلنگ تخته انداختن و بعد بیدار میشه، و یا ذوق زده میشه میخواد مثلا بره دنبال اسباب بازی و دنبال چیزهایی که اصولا نفس میخواد و این هم باز دوباره یک سده. اما اشخاص اگر بتونن که در عین اینکه خودشون رو تسلیم میکنن به جریان خواب، آگاهیشون رو هم حفظ بکنن، این بهشون کمک میکنه که به شگفتی‌های بسیار بسیار عمیقی دست پیدا بکنن که خیلی سخته، ولی خیلی از بزرگان هم بودن که چنین توانایی رو داشتن. نه آقای دکتر، باز بین پیامکامون داریم که ما وقتی که خواب میبینیم احساس فلج بودن میکنیم. آیا وقتی که واقعا من جای خونده بودم وقتی خواب میبینیم بدن در یک وضعیت فلجگونه هستن خودش فرو میره، آیا این واقعیت داره؟ تا حدودی. و ما در فرهنگ خودمون داریم بختک که بعضی وقتا بختک روی آدم میفته. یک گفته بود باقی دکتر اینجا بختک صحبت کنه که بختک روی ما میفته. من نمیخوام الان وارد مقوله فرهنگی بختک بشم و افسانه بختک رو بگم که از کجا اومده و به چه معنی هست و چگونه عمل میکنه، که میگن اگه دماغش رو بتونی بگیری و بعد هر خواسته‌ای داشته باشی برآورده میکنه. اما ما اصولاً یک زمانی هست برای به خواب رفتن، عمیق شدن، و هر چند وقت یک بار هم یک زمان مناسبی هست برای بیدار شدن که در پایان هر خواب رمه که من اشاره کردم که هر 90 دقیقه یک بار تکرار میشه. ما در اون مرحله خیلی سبک و راحت میتونیم بیدار بشیم. اما اگر در خواب رم که حدود یک ربع از اون 90 دقیقه هست ما بیدار بشیم، فلجیم. چون در اون خواب رم بدن کاملا فلجه، یعنی دستگاه مغزی تقریبا میشه گفتش که خاموش میشه و دستگاه نخاعی خاموش میشه و بدن اون رفلکس های نخاعیش رو از دست میده. من اینجا یه خورده اشتباه کردم، نمیخوام حالا بیشتر بگم، ولی بدن فلج میشه و ما عضلاتمون رو نمیتونیم تکون بدیم، نمیتونیم حتی حرف بزنیم و در لحظه وحشتناکی در اون مرحله اگر که بیدار بشیم خیلی احساس میکنن دارن میمیرن، خیلی احساس میکنن که چون ذهن بیدار شده ولی بدن همچنان بیدار نشده. چه شگفته این بدن آقای دکتر. بدن پر رمز و رازترین معبدی است که در خلقت ما میتونیم بهش دسترسی پیدا بکنیم. کلی پرسش داریم ولی خب فرصت نداریم. امیدوارم که یه وقت دیگه باز بتونیم خیلی مفصل راجع به این مسئله صحبت کنیم، چون مردم هم خیلی پیامک دادن و هم خیلی تشکر کردن از شما و هم که گفتن کلی به دانسته های ما اضافه شده. امیدوارم امشب همشون خواب خوب ببینن ان شاء الله. شما متشکرم، ممنون، خیلی ممنون که منو دعوت کردین در برنامه‌تون. من در پایان برنامه اگه اجازه بدید یک صحبتی هم با بینندگان عزیز داشته باشم و اون هم اینکه زمان خواب هم زمان خیلی مهمیه و تحقیقات پزشکی و روانشناسی نشون داده که ما اگر که در یک پنجره زمانی مشخص به خواب بریم، ما کیفیت خوابمون خیلی خیلی بالاتره و میتونه هم برای بازسازی بدن خیلی مفید باشه و هم برای دسترسی به لایه‌های عمیق‌تر روان. اون پنجره زمانی از ساعت 10 شب شروع میشه، ساعت 1 بامداد بسته میشه. در این زمان هر چقدر که زودتر شما بتونید بخوابید، استفاده بیشتری رو از خوابتون بردید، ولی دیگه حد اکثر سعی بکنن دوستان و عزیزان که قبل ما رو آجور که ما 10 تازه شروع میکنه قبل از براتون چه تموم میشه 11 پنجشنبه 12 که تموم میشه مسواک بزنیم و متشکرم. شب خوبی داشته باشید. آخر هفته خوبی براتون آرزو میکنم. خدا نگهدارتون باشه.